بابا رضا امید جان حواسم بهت هستا. حالا حواسم بهت هست. صبر کن بذار این کله چراغو بریزم پایین. الان میگم. شما لطفی کن یه ظرف پیچم به من بده. رضا بغل از منصور. رضا منصور بگو وایس همونجا دمه دسته لا کار ندی خودتو. یه انجی الان بخور زمین یه پوستش بشکنه و خدا تو هم پول بدیم. نصف پیچاش بازه که واسه چای نه حل. بذار این موتور تو وا کنم الان بهت میگم. میبندم الان پیچایی هم که نیستم میبند. نه عزیزم نوش جان. نه بزن من الان میریزم. آره صبر کن. مسعود چایی؟ رضا چایی؟ میریزم. با هم علی آقا با هم با اون پسر است. خب حالا ریختم پایین دیگه نمیتونی بری. خیالم راحته. حالا برم یه چیزی بخورم. یا خدا مهم نیست من. به ناموس فرزاد زیادی تهدیدم کنی موتور رو ول میکنم میرم. به مولا میرم نهار میرم ساعت 4 به این دارم میگم بعد خود ببینی موتور. حالا ببین دیگه من حرفو زدم. الان دیشب شماره سروندی رو بهت دادم. یه زنگ بهش بزن یه پولی ازش بگی. یه بگو یه 10 تومن 15 تومن بزن. باباشم ببن روش بیا. تصویرش خراب. دست رضا بود. الو تصویرش واسهش ترک داشت علی آقا ولش کن.
امید کار داری دور موتور؟ تموم شد نه یا شد بله سفره اوجه تردش یه میدونی که سفره هست فابریک خودش داره تا یه خود بیمسی سر حتی آمدازی یک بیمسی سر بنزین بوزه 11 داره بیشتر یو عیدت مسعود دوربین دمت گرم خیلی مردی شما یه 4 سوارده بیار میدونم از این چی رو دیدی گفتم من خودم اینم اون مواد میخواستم اول فیش رو دارم دیدم فیش برعکسه رضا دارم فیلم میگیرم حالا یه بار گفتم دوباره گفتم تو که فیلمت آهنگ میذاری آهنگ نمیذارم بعضیا رو همینجوری با صدا میذارم تنها نزو آهنگ بخونم برات آهنگ گیر آره آهنگ حاجی بخون آهنگ ادیت کردی مثلا دل تنها نذار رو قلبم پا نذار رضا با تو هم رو قلبم پا نذار رضا جان عشقم جای داستانه رو دوربین بس کردی سراغه رو قلبشو بیار اینجا میخوام میام این نیست تو آقا یا من پلاس پیشگرم کردیم شما صبح بودیم بالا سر این بوده قشنگ مسائل این وسط میشسته این وسط چجوری نره اومد به چرخ چیزه خورده پشت لبه دیگه اپالاتی تیراندازی کردن اینو خورده توی ستون پشتش چیزه دوبله یه اگه ماشین ایرانی بود یکی دوبله دام میده طرف ماشین علی صندلی وسط خلاص رضا میگم ایرانی بود چرخی میخورد به یکیتون خدا نکرده ولی خدای نکردم بگی بدی نی این ماشین جون داشته جلوشو گرفته بازم با این حال یعنی یارو یه ذره عقب جلوتر میگرفت یا سرعت اون بالا پایین بود میخورد به یک آقای پیچانی بله دیدم فقط یک پاتون میبره من نذارید آقا میدونی بعدش چی بود؟ بسی از هر رو میپرید پاتو بر عقب بسی برید از سرتون دلنزشو باید به اینجا رو آجیستم برو تو خیابونه
خاورا اینا تو فرنده میبینی؟ الان میبینم الان یکی هم اونجاست. آی خدا خیرت بده علی آقا. یکی اون خاورا فروشگاه بیا بنده خدایی گفتیم ظرف پیچ بیار، پیچید رفت. چون گلابی. امید کجا رفت؟ جمعش کن نمیدن الان 10 تا کار دیگه داره. من میگی جمع کن، جمع میکنم، میای میگی باز کن. بذار بیا تکلیفش معلوم بشه. یه بار من این موتور رو انا جمع کنم. من میشناسم دیگه اینا. الان میاد میگه نه این احتمالاً چیز میخواد، میگه چرا هم میلرزه. چراغش میلرزه؟ آره، فرکانس. چرا موجوده؟ پاولشون بهش بگو علی بگو 10 تا هزینه‌اش باز نمیکنم. علی هم افتاد تو سوخیری جت دیگه. گل. گوش میاد دیگه. هر چی از زیر سر این امید است. مینا سرات مسعود یه سر به تراشکاریه بزن بگی چیزا رو. سیلندر رو تصفیه نکردم ها. میگه در زمین میکوبد نام میگه در زمین میکوبد نادان دوست. آره چینه یادم نمیاد ولی شینم تو کتاب ادبیات فارسی اون بود. آره میگه اگه دنیا رو هم بهت بدن آقای منصور خان دوست زمینت میزنه. یعنی یه رفیق پیدا میشه چنان دهنت نگاه رفیق خودت تو خانوادت متوجه نمیشم خودت. من چند روز علی میبینم علی میبینم یه توی این پشت ساختمون. علیو دیگه از شما وعیده، شما که 10 تا پیرم ما بیشتر. من علی نمیدی هی میمد اومدم علی سوخت گرفتی یا علی فلان. هی دیدم فکر کردم میدونی. من جا طولم حالا یه چیزی بهش میگفتم. بالاخره رفیقته حیفه. زنگ میزنم بعد رو بدم به کارت سیلندر بیارم. کارتمو میخواد بهت بدم ببری با خودت؟ نه برو اونجا زنگ بزن. نه آره وایسا لحظه که اومدم کیف پولمو در بردم یا نه. شاگرد 22 سال پیش من بود. 23 سال پیش شاگرد. اینجا چیکار کنم؟ مسعود واقعا حالا اینجا موتور سازه؟ کارتون هم مسعود نرو مسعود.
چرا؟ واقعا انزه کریم و منصور بوده که همه دنیا دیر میاد من دستی عوض کنیم چکم حالا ولش کن، من دیگه اعصاب بحث کردم با هیچ کیو ندارم آقا. رفت در آقا این بده دست در نکن من دلنتر دلیل دو خیال خواهر بود کرده پیروسی اونجا رفتم میشه نه میگم رفتم سرای فوزایی تنسیسیه اون که 25,000 دادم 50 این پاجاره محبوط حالت رانندگی داره و رادیاتور حالت داره و حتی تکنی داره دیگه اون شد 250 سال داره بچهش چی؟ بچه بودی شما همون دست در خوب خدا نگرد خداحافظ. میگو گلدوینگه؟ این حالا هلوش 5-6 تا پیچ نداشته، بیاد بره بخره. من یه دونه پیچ واسش پیدا نمی‌کنم، یه دونه پیچ ها. یعنی حرکت که اینجا زد خیلی بهم فشار اومد چون گلابی. چون گلابی یه چای واسه شیخته، یه چای واسه یه چای واسه علی، یه تعارف به ما نمیزنه. چون گلابی یه تعارف به ما نزد. چای علی دهنی ازش بگم. مبادا هر روزی که گدا معتبر شود. بابام همیشه راست میگه والله. سلام آقا. یه دونه گرفتم پیدا نکردم بعد سفارش شدم سلام آقا. این موتور شما اگزوز استفاده می‌کنه اگزوز عوض کردم تا اگزوز رو یه اگزوز دیگه استفاده کنه اونا دیگه علی اگزوز اونجاست. این خیلی که داریم اگزوز مال داخل اگزوز می‌دونی چیزی موتور می‌دی داره باشه روش کلو نباید باشه، اگه گذاشته باشن روش. ما بچه های ضربت دیگه خب بچه های کجا؟ ضربتش شما هست. خوب یزدم جا. حاجی من یه موتور میخوام بخرم. خب یک کویر 1400 میگه 55. دیدی رخ موتور ببین اینو بعد از علی آقا بپرسی، من اطلاع زیادی راجع به مدل‌های کبیر ندارم. علی آقا این بنده خدا بچه همین بالان. کویر 55 شام بوده خب دیگه 150 مدل چیه بیمه نمایشگاهه نه این که بچه‌ها. موتورش رو بیا واسه یه بیاد بزنم خب باید بیاد داشته باشیم چون انجکتوره فقط مشکل داره یه قلم بخواد بخواد از دویستان تو فقط یه قلم باید موتور دست ما نمی
الان پیچون رو خوش می‌نزم هرچی کم اومد میگم بره بخره. نه این لجبازی نی یارو وقتی عقل و شور نره باید بهش یاد بدی. سید فنکی دست توه؟ آره. کنترل می‌کنم. یه کنترل هم بیاری تو باز. اینا هم تو سه فرزن. امید پیچ نشوشم باید بری پیچ بگیری. پیچ خودکاری. الان بهت گفتم آمادگیشو داشته باشی. فعلا که 2 تا پیدا کردم حالا وایسا. انشالله ردیف بشه همون میشه گیره. منصور هم نام. بله. امید جان این زیر اصلا پیچ نداشتی میلرزون. متوجه شدی؟ حالا واسش خار پیچ انداختم ها. عزیز هرچی هم کم نیاد که فکر نکنم دیگه کم بیادن 4-5 انداختم. انشالله بیشتر بیاد. این هفته دیگه دوباره خاطر بارم. ایشالله. تهران گفتن باید بیاد. هفته آینده به سرمن میگفت اگه میاری تو حیات دست میندازی فکر کنی ستاره ها رو پاید میگیره ارتفاعش بالاه 2400 اونجا هم برف اومده آره و یه بدونی نشسته چیلی اومد کولا اومد جاده‌هاشو بستن هم نکسان داره یه هفته خوابیدم خونه اسلامی ها قدیم همینجوری بودن یه شیخ های تابستون و بهار اینا رو کار می‌کردن.